سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. امروز قرار گردشی داشته باشیم به موزه چای لاهیجان. نکته جالبی که من خودم توی این موزه متوجه شدم، آقای کاشف السلطنه پدر چای ایران توی اساس چای رو به ایران نیاورده و این تقریبا شایعی هست که در مورد این گفتن. آقای کاشف چای رو به همراه با چند گیاه دیگه به صورت قانونی از هند وارد کرده که البته برای کشت چای در ایران کلی مشکلات هم داشته. امیدوارم که از این گردش لذت ببرید.